ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، به توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار 23. دلی پهلوان گشت از او شاد و گفت: دیگر پرسش نغز دارم نهفت. چی برناست آبستن و گنده پیر، هم از وی بس بچه گیردش بشیر. بناز آن چیزایت همه پرورد، چو پرورد بکشد همان گه خورد. جهان است گفت این فژه پیرزن، بچه جانور هرچی هست انجمن. کی را ذات پرورد و دارد بناز، کشد پس کند ناپدیدار باز. دیگر گفت کان گاو پیسه کدام، که هستش جهان سر به سر چارگام. برنگ دیگر نیز هر پای اوی، برفتن نگردد تهی جای اوی. ده و دوست اندامی و هر چی هست، هر اندام را استخوان هست شست. پاسوخ چونین گفت دانش سیگال، که این گاو نزدیک من هست سال. خزان و زمستان تموز و بهار، به هر رنگ پایی ویند این چهار. ده و دو کشندام گفتی به هم، به 60 استخوان هر یک از بیش و کم. مهی سال به از 10 و 2 نخواست، شب و روزی هر ماه 60 است راست. دیگر گفت چون جان آشفتگان، یک خوابگاه چیست پر از خفتگان. دو چادر همیشه بران خوابگاه، کشیده یک زرد و دیگر سیاه. مران خفتگان را کی افتد شتاب، که بیدار گردن زره ز خواب. چون این گفت که این خوابگاه این زمیست، برو خفتگان هر چادمیست. دو چادر شب و روز دان گیردگرد، که بر ماست گاه سیاه گاه زرد. از این خواب اگر کوته است در دراز، گهی مرگ بیدار گردیم باز. دیگر گفت بر 7 خوان پرگوهر، چی دانی یکی مرغ بکشاده پر. کجا خوردی آن مرغ از آن گوهر است، خوریش نیز هرچند افزون تر است. نه گوهر همه کم شود در شمار، نه سیر آید آن مرغ بسیار خوار. رحمن دری پاسخش برگشاد، که این 7 خوان کشور است از نهاد. گوهر جانوری پاک دان مرغ مرگ، که هستیم با او چو با باد برگ. همی تا خورد جانور بیشتر، نه او سیر گردد نکم جانور. از این به مرا راهی گفتار نیست، سخن را کرانه پدیدار نیست. سپهبد پسندید و گفت از خرد، سخنهای نغز این چونین در خورد. کنون از ستودانش پرسم سخن، که گرد است و کی بودش آغاز و بن. بدان سان بزرگ استخوانهای کیست، فرازش نشسته بران سنگ چیست. برهمن زی کس گفت نشنیدم، منش همچنان استخوان دیدم. نبیشته چونین است بر خار سنگ، بگیتی به کس بر ندارد درنگ. به مردی منازید و بد مسپرید، بدین مرده و کالبد بنگرید. بیترسید از آن داد فرمانی پاک، که چونین کسی را کند می هلاک. بیبود خیردل پهلوان زان شگفت، ببوسیدش و سازی رفتن گرفت. به خواهشگری زود آویخت پیر، و زیدر مرو امشب آرام گیر. و جای آمد آن چی ز من بود رای، تو نیز آنچه رای من آور بجای. چنان دان که رفتن رسیدم فراز، بباید چو در چند مانم دراز.
چو پیرید چیمین کند گوشوار، از آن پس تو جز گوشی رفتن مدار. تنی ما یک خانه دان شورناک، که ریزد همه اندک اندکش خاک. چو دیوار فرسوده شد زیر و بر، جوانیم بود مایه خوبیم سود. جهان دوست شد سود و مایه را بود، سپهر از برم سال 900 گذشت. کنون اسب از آن تاختن باز داشت، قدم کرد چوگان و در زخم اوی. چو فردا ز یک نیمه بالای روز، شود در دیگر نیمه گیتی فروز. بدان مغزی رخشنده زین مرزی تار، گذر کرد خواهم سوی کردگار. مشو تا تنم را سپاری به خاک، چو من جان سپارم به یزدانی پاک. سپهبد پذیرفت و آرام کرد، همه شب ز بهرش همی خورد درد. گهی چاشت چون بود روزی دیگر، بیامد برهمن ز کازه به در. از او از گروه خواست پوزیش نخوست، شد آنگه بدان چشمه و تن بشوست. برآیین خویش از گیا بست ایزار، خروشان شد از پیش یزدان بزار. براند آب دو چشم از آن چشم بیش، همی ساخت ایزید گناهان خویش. سرانجام چون لابه چند شمرد، سپهدار با خیل او همگنان، گرفت از برش مویه غمگینان. برآیین کفن کردند و دخمگاه، از آن جایگه رفت نزد سپاه. رسید از پسی هفته شاد و کش، و شهر دلارام و پدرام خوش. همه دشت او نوگل و خیگزوران، کوه بر سرش بیشه زعفران. بر آن کوه بر میل افراخته، زمیست و آهنگ و روی بگداخته. نبشته ز گردش خط پارسی، که بود عمر من شاه 10 بار 30. ز شاهان کسی بدسگالم نبود، به گنج و به لشکر همالم نبود. در این کوه 100 سال بودم نشست، بسی رسته زر آوریدم به دست. هم از زیر این میل کردم نگاه، برفتم سرانجامی کار از جهان. نزو شاد بودم بدین سر بنیز، نخواهم بدان سر بودن شاد نیز. چو دستت به چیزی تو نبود رسان، چو چیزی تو باشد چی آنی کسان. غم و رنجی من هر کی آرد به یاد، نباشد به آگندنی گنج شاد. به نیکی برد رنج هر روز بیش، که فرجام هم نیکی آید پیش. در از کوه داریم زر بیش ما، توانگر خدای است و درویش ما. ایا آنکه این گنجت آید به دست، ز روی خرد بر بکار آنچه هست. اما ساله در توانا نی، که امروز اینجا و فردا نی. تن از گنج و دنیا میفکن برنج، ز نیکی و نامی نکو ساز گنج. که بردن توان گنج زر گرچه بس، ز کس گنج نیکی نبرده است کس. جهان ژرف چاه است پر بیم و آز، از او کوش تا تن کشی بر فراز. اژه گنده پیرست شوریده هوش، بداندیش و فرزند خور شوی کوش. به هر گونه فرزند آبستن است، تو فرزند را دوست و دشمن است. پناهت به داد آفرین باد و بس، که از بعد جز او نیست فریاد رست. دل پهلوان خیره شد کام بخواند، بس درزیدو جزع روشن براند. سپه را بفرمود تا هم گروه، فکندند آن میل و کندند کوه. چه بود زیرش چوتاری مغاک، پر از زر روسته بیاگنده پاک. سراسر فراز آنچه انبار کرد، 120 اشتر همه بار کرد. بسازید و زین کرد زرین ستام، یکی دهمنی جام دیگر بساخت. بدون گوناگون گوهر اندر شناخت، ز یک روی آن جام جمشید شاه، نگاریده در بزم
با تاج و گاه. زی روی دیگر پیکری خیش کرد، چو در صف چی با اژدهای نبرد. هر آنگه که بزم نوا راستی، بدان 10 منی جام می خواستی. پذیره شدن شاه روم گرشاسپ را. چو برداشت آن گنج از آن مرز و بوم، به نزد خسرو شد که بود شاه روم. به اموریه بود شهر نشست، چو بشنید کآمد یلی چیره دست. 3 منزل پذیره شدش با سپاه، زد آذین دیبا و گنبد برا. بیاراست ایوان چو باغ ارم، نثارش گوهر کرد و مشک و درم. به شادیش بر تخت شاهی نشست، بسی پوزش از بهر دختر بخواست. بودش نغز را میشگر چنگ زن، یکی نیمه مرد و یکی نیمه زن. سری هر دو از تن به هم رسته بود، تنانشان به هم باز پیوسته بود. چنان کان زدی این زدی نیز رود، وران گفتی این نیز گفتی سرود. یکی گر شدی سیر از خورد و چیز، بودی آن دیگر همچنین او سیر نیز. بفرمود تا هر دو می خواستند، رهی چنگ رومی بیاراستند. نواشان ز خوشی همه بود خوش، فکند از هوا مرغ را در خروش. بودند 1 هفته دل شاد و مست، که ناسود 1 ساعت از جام دست. سری هفته با پهلوان شاه شاد، یکی کاخ شاهانه را در گشاد. سرای پدید آمد آراسته، بی از نو بهشت پر از خواسته. درو خرم ایوان برابر 4، ز رنگش گوهرها چو باغ بهار. یکی قصرش از سیم و دیگر ز زر، سوم جزع و 4م بلورین گوهر. درش با شبه دور و بیجاده بود، زمینش هم مرمری ساده بود. 200 خانه همزین نشان در سرای، سراسر به سیمین ستونها به پای. به هر خانه در تختی از پیشگاه، بری تخت زرین یکی زیرگاه. به هر تخت بر خسروی افسری، سزاواری هر افسر پرگری. در آن روشن ایوان که بود از بلور، 2 بود کرده زرین چو ماهی چو حور. یکی چون زن از چهره دیگر چو مرد، ز یاقوتشان تاج و از لاجورد. 200 گونه کرسی در ایوان ز زر، بوته کرده بر هر یکی از گوهر. یکی خادم از پیش هر بود شمع، بر آتش دمان مشک و عنبر به تن. یکی میل از سیم بفراخته، یکی چرخ گردان بران ساخته. ز زر برج ها و اختران سپهر، روان کرده از چرخ با ماه مهر. شب و روز با ساعت و سال و ماه، بدیدی در او هر کی کردی نگاه. و پدرام باغ شدن در سرای، چو باغی بهشتی خوش و دلکشای. برآورده دیوارها از رخام، رهش مرمر و جویها سیم خام. و دیوار بر جویها ساخته، به هر ناحیه آب ره تاخته. همه باغ طاووس و رنگین تذرو، خردمنده در سایه نوژ و غرو. گلی بود که شب تافتی چون چراغ، به روز دوره بیشکفیدی به باغ. 200 گونه گل بود میانی فروز، فروزان چو در شب ز چرخ اورموز. گلی بود که همواره کفته بودی، و گرما و سرما شکفته بودی. درختی فراوان بود از میوه دار، به هر شاخ بر 5-6 گونه بار. قفسها ز هر شاخ آویخته، در اون مرغ دستان برانگیخته. به هر گوشه از زر یکی آبگیر، گلاب آبش و ریگ مشک و عبیر. بسی ماهی از سیم و از زیر ناب، به نیرنگ کرده روان زیر تاب.
ببودند با باده و رود و ساز. سری مه یک نامه آمد باز. در اون مرغ دستان برانگیخته، به هر گوشه از زر یک آبگیر، گلاب آبش و ریگ مشک و عبیر. بس ماهی از سیم و از زریناب، به نیرنگ کرده روان زیر آب. در آن باغ یک ماهی دیگر بناز، ببودند با باده و رود و ساز. سری مه یک نامه آمد پگاه، ز جفتی سپهبد به نزدیک شاه. بس لابه ها ساخته از زی پدر، که از پهلوان چیست نزدت خبر. ز هر چاگهی زو بسو درگزند، بدان همرسان زود نزدم نوند. که هست از گهی رفتنش سال 5، من اندر جداییش با درد و رنج. تنم گویی از غم بخار اندر است، دل از تف به خونین بخار اندر است. از آن روز کم روشنی بهره نیست، مرا بار آن روز با شب یکیست. مدان هیچ درد آشکار و نهفت، چو درد جدایی ز شایسته جفت. بجوشید مغزی سپهبد ز مهر، به خون زاب و مژگان بیاراست چهر. کهن بویه جفت نو باز کرد، همان در زمان راه را ساز کرد. به شهر کسان گرچه بسیار بود، دل از خانه نشکه بد و زار بود. بدانیست رازش نهان شاهی روم، شد از غم گدازنده مانندی موم. سبوک هدیه دختر از تخت عاج، بیاراست با افسر و طوق و تاج. هم از یاره و زیور و گوشوار، دو نعلین زرین گوهر نگار. ز دیبا و پرنور شتروار 60، ز پوشیدن جامه 50 دست. پرستار تیریست و خادم 40، ترازی 200 ریدک دلگسیل. ز زرینه آلت به خیروارها، ز فرش و ظرایف دیگر بارها. ایماری دزد عود بسته به زر، کمرشان بر از رسته های گوهر. از استر صد آرایش بارگاه، یکی نیمه زان چرم دیگر سیاه. همیدون سزاوار داماد نیز، بیاراست از هدیه هر گونه چیز. ز دیبا و دینار و خفتان و تیغ، هم از تازی اسپان چو پوینده میغ. بی اندازه سیمین و زرین رده، درون مشک و بیرون به زر آژده. روان کوشک یکسر از عود خام، و زرین فش و بند زرین قوام. یکی ماه کردار زرین سپر، کلاه چو پروین زرخشان گوهر. هم از بحر ضحاک یک ساله نیز، بدو داد باژ ز هر گونه چیز. ببخشید گنج به ایران سپاه، برون رفت یک روزه با او برا کرد بدرود و زو گشت باز. سپهدار برداشت راهی دراز. فرستاد کس نزد امزاد خویش، که در طنجه بگذاشت بودش ز پیش. بفرمود تا نزد او به هراس، به ره آورد لشکر و من هراس. و ترتوس شد کرد ماه درنگ، سپه برد از آنجا بددیژ بختی گنگ. بازگشتن گرشاسپ به ایران. چو شد نزد ضحاک شاه آگهی، بیاراست ایوان و تخت شهی. سپه پاک با سرورانی سترگ، همان پیل و بالا و طبلی بزرگ. پذیره فرستاد بر چنگ میل، برا راستگاه از بری ژنده پیل. ز دیبا زده سایبان بر سرش، بزرگان پیاده و پیش اندرش. چون نزدیک شد شادمان رفت پیش، نشاندش سوی راست بر تخت خویش. ببوسیدش از مهر و پرسید چند، گرفت آفرین پهلوانی بلند. خراجی همه خاور و باژ روم، هر آنچ آورید از دیگر مرز و بوم.
همه با دیگر هدیه ها پیش برد، همه سرگذشتش برو برشمرد. سخن راند از افریقی و من هراس، بس یاد کرد از جهانبان سپاس. مرام دیو را بر پیش سپاه، بیاورد تا دید ضحاک شاه. دو دندانش از اشک پیلان فزون، بیفکند پیشش چو آجین ستون. سپاه و 60 سهم آن نره دیو، بماندند با یاد کیخان خدیو. که پاک و توانا خدای بزرگ، که دیو چنین آفریند سترگ. همو سرکش زورمند آورد، که از این گونه دیو را به بند آورد. بفرمود شه 4 داری بلند، مران زیشت پتیاره کرده به بند. همه تن به زنجیرهای دراز، به میدان بدان دارها بسته باز. زین نظاره کشور پر از جوش گشت، بسا کس سیدیدارش بیهوش گشت. به اندازه هر کس خورین زازمون، همه تاخت از پیش او گونگون. تو چندان که یک مرد برداشتی، و یاسان به یک دم بینداشتی. و آن پس میهان را همه خواند شاه، و بیگماز با پهلوانی سپاه. نشاندش بری خویش بر رستی راست، و شادیش با جام بر پای خواست. بفرمود تا هر که جستند نام، همیدون به یادش گرفتند جام. یکی مهش هر روز نو چیز داد، جدا هر دم پایه نیز داد. سری ماه دادش کلاه و قمر، یکی مهر منجوق و زرین سپر. خراجی همه بومی خاور زمین، دیگر هرچی آورده بود همچنین. سراسر بدو داد بسیار چیز، پتنجه دیگر هر کی بگذاشت نیز. فرستاد بازش سوی سیستان، بشد شاد دل گردی گهتی ستان. به دیدار جفت و پدر چندگاه، همه زیست آسوده از رنجی راه. سپری شدن روزگاری اسرت. همان روزگار اسرتی سرفراز، به بیماری افتاد و درد و گداز. چو سالش 200 گشت و 85، سر آمد برو نازی گیتی و رنج. دمی زندگانیش کوتاه شد، بجایش جهان پهلوان شاه شد. چنین است مرگ را چاره نیست، بری جنگ او لشکر و باره نیست. گرامی است تن تا بود جانی پاک، چو جان شد کشان افکنندش به خاک. بجایی بلند ارزیمه برتریم، چو مرگ آید از زیر خاک اندریم. جهان کیشزار است با رنگ و بوی، در او عمر ما آب و ما کشتی اوی. چنان چون در او راست همواره کیشت، همه مرگ رای ما خوب و زیشت. بجای مو همواره تازان برا، در این دو نوندی سپید و سیاه. چنان کاروانی که از این شهر بر، بود چون گذر سوی شهر دیگر. یکی پیش و دیگر زی پس مانده باز، به نوبت رسیده به منزل فراز. خنک مردی داننده رای مند، به دل بی گناه و به تن بی گزند. از آن پس جهان پهلوان چون زبخت، به جای پدر یافت شاهی و تخت. بر این بر دیگر چند بگذشت سال، شب و روز گردونش نیکی سیگال. برادر یکی داشت جوینده کام، گوی شیر دل بود گورنگ نام. همان سال کسرت برفت از جهان، شد او نیز در خاک تارین نهان. از او کودک ماند مانند ماه، چو مه لیک نادیده گیتی 2 ماه.
نریمان پدر کرده بود نام اوی، زیگیتی همان بود دلارام او. به کام دلش پهلوانی سترگ، همی پرورانید تا شد بزرگ. نبود دیده روی پدر یک زمان، امش را پدر بودی از دل گمان. کشیدن کمان و کمین ساختن، زدن خنجر و اسب کین تاختن. رهی بزم و چوگان و گوی و شکار، بیاموختش پهلوانی سوار. یله شد که چون نیزه برداشتی، سینان بر دل کوه بگذاشتی. به خنجر ببستی رهی رود نیل، به گوشتی شکستی سری ژنده پیل. زدی دست و اندر تگی باد پای، چنار به یک رفت بکندی ز جای. چو بنهادی از کینه بر چرخ تیر، و پیکان در آوردی از چرخ تیر. یکی گاو گهی زور صد مرده بود، سری چرخ در چنبر آورده بود. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 23